هموطنای عزیزم سلام. میخوام یه پیشنهادی بهتون بکنم. امسال چون وضع اقتصاد خیلی خرابه و خیلی ها نمیتونن جشن یلدا رو بگیرن، جشن شب چله رو بگیرن و این سنت ما ایرانی هاست و حتما هم باید جشن بگیریم. خواهش که ازتون دارم فقط انقدری باشه که خیلی ساده، اگه بتونیم بریم با بچه های کار بریم بیرون، شادیامونو با اونا تقسیم کنیم، خیلی هم خوب بهتر میشه. یعنی هم شاد میشیم، هم خدا رو خوش میاد، همینم که خودمون راضی تریم تا اینکه هر کی دنیای خرج رو بکنه، نمیدونم از شیرینی و آجیل و بیاره و بپاچه.